گربه سیاه، نوشته ادگار آلن پو، ترجمه کاوه باسمنجی. داستان بغایت جنون‌آمیز و بغایت زشتی را که همکنون خواهم نوشت، نه انتظار دارم و نه می‌خواهم کسی باور کند. در واقع در وضعی که حواس خود من یافته‌های خودشان را نفی می‌کنند، اگر چنین انتظاری داشته باشم دیوانه‌ام. با این همه من دیوانه نیستم و کاملا اطمینان دارم که خواب نمی‌بینم. اما فردا خواهم مرد و امروز باید بار روحم را سبک کنم. منظور اولیه ام این است که به روشنی، به تمام و بدون اظهار نظر رشته ای از رخدادهای کاملا عادی را پیش چشم جهانیان بگذارم. پیامدهای این رخدادها مرا ترسانده، شکنجه کرده و از میان برده است. با این همه نخواهم کوشید توضیحشان بدهم. برای من اینها چیزی جز وحشت در بر نداشتند و برای بسیاری بیشتر غریب به نظر خواهند آمد تا وحشتناک. شاید از این پس خردی یافت شود که خیال بافی مرا به معمول اندیشی بازگرداند. خردی آرامتر، منطقی‌تر و بسیار کم تحریک پذیرتر از خرد خود من. خردی که در میان رخدادهایی که با هراس شرحشان میدهم چیزی جز توالی عادی علل و معلول‌هایی بسیار طبیعی نیابد. از کودکی سر به راه بودن و انسانیت من زبان زد. حتی چنان نازک دل بودم که مایه مسخره دوستانم می شدم. علاقه ویژه‌ای به جانوران داشتم و پدر و مادرم گونه‌های مختلفی از جانوران را در اختیارم می گذاشتند. بیشتر وقتم را با اینها می گذراندم و هیچگاه به اندازه زمانی که خوراکشان می دادم و نوازششان می کردم شادمان نبودم. این ویژگی شخصیتی با رشد کردنم رشد کرد و در دوران مردیم یکی از منابع اصلی لذتم شد. برای کسانی که محبت سگی وفادار و هوشمند را حس کردند، نیازی نیست ماهیت یا شدت رضایت خاطری را که از این طریق به دست می آید شرح دهم. در مهرورزی ناخودخواهانه و فداکارانه یک جانور چیزی هست که یک راست بر دل کسی می نشیند که فرصت آزمودن دوستی سخیف و وفاداری سست انسانها را داشته است. در جوانی ازدواج کردم و شادمان شدم از اینکه در همسرم نیز خصلتی را یافتم که با آن خودم ناهماهنگ نبود. با دیدن علاقه‌ام به جانوران خانگی از هیچ فرصتی برای خریدن دوست داشتنی ترین آنها نمی‌گذشت. پرندگان و ماهی‌های سرخی چند، یک سگ، چند خرگوش، یک میمون کوچک و یک گربه داشتم. این گربه جانوری بسیار بزرگ و زیبا بود، سراپا سیاه و به اندازه‌ای شگفت‌آور هوشمند. همسرم که در باطنش کوچکترین رگه‌ای از خرافه گرایی نبود، هنگامی که از هوش آن گربه سخن می‌گفت، اشاره‌های مکرری به باور باستانی مردم می‌کرد که همه گربه‌های سیاه جادوگرانی اند که به لباس دیگر در آمدند. نه اینکه هیچگاه در این مورد جدی باشد. نه، این موضوع را تنها به این دلیل ذکر می‌کنم که به طور اتفاقی همین الان به یادم آمد. پلوتو، نام گربه پلوتو بود. جانور دست‌آموز و همبازی محبوب من بود. تنها من او را خوراک می‌دادم و به هر جای خانه که می‌رفتم دنبالم می‌آمد. حتی به دشواری می‌توانستم نگذارم در خیابان دنبالم کند. دوستی ما بدین شکل چندین سال به درازا کشید. سالیانی که در طیشان با شرمندگی اعتراف می‌کنم طبع و شخصیت کلی من زیر تأثیر نیرومند زیاده روی‌های شریرانه در نوشیدن به شدت رو به تباهی رفت. هر روز که می‌گذشت تندخوتر، عصبی‌تر و به احساس‌های دیگران بی‌توجه‌تر می‌شدم. از بدزبانی به همسرم رنج می‌کشیدم. سرانجام خشونتی بدنی را نیز بر او روا داشتم. روشن است که جانوران دست‌آموزم نیز از تغییر روحیه‌ام در امان نماندند. نه تنها به آنها بی‌توجه بودم که آزارشان نیز می‌دادم. اما هنوز آنقدر به پلوتو توجه داشتم که با او بدرفتاری نکنم.
آنچنان که وقتی خرگوش‌ها، میمون و حتی سگم به طور اتفاقی یا از روی مهر سر راهم قرار می گرفتند آزارشان می کردم. اما وقتی بیماریم بر من چیره شد، کدام بیماری است که چون الکل باشد؟ و سرانجام حتی پلوتو نیز که اکنون داشت سال خورده و در نتیجه تا اندازه‌ای بدخلق می شد، حتی او نیز آثار رفتار ناشایست مرا آغاز به تجربه کرد. یک شب که بسیار مست از یکی از میخانه‌های میادگاه‌هایم در پیرامون شهر به خانه بازگشتم، خیال کردم که گربه از من دوری می‌کند. او را گرفتم و جانور ترسیده از خشونت من دستم را با دندانش اندکی زخم کرد. ناگهان خشمی شیطانی مرا در بر گرفت. دیگر خویشتن را نمی‌شناختم. انگار که روح راستینم بیدرنگ پیکرم را ترک گفته بود و شرارتی شیطانی آبیاری شده با الکل تک تک تارهای وجودم را می‌لرزاند. از جیب جلیقه‌ام قلم تراشی بیرون آوردم، بازش کردم، حیوان بیچاره را از گلو گرفتم و یکی از چشمهایش را از کاسه درآوردم. هنگامی که این جنایت را روی کاغذ می‌آورم، رنگ می‌بازم، می‌سوزم، می‌لرزم. وقتی که بامداد سر زد و همراه با آن عقل به سرم بازگشت، وقتی که بخارهای هرزگی شب پیش پراکنده شد، احساسی به من دست داد که نیمی وحشت و نیمی پشیمانی بود از جنایتی که مرتکب شده بودم. اما این احساس بیش از چیزی ضعیف و گنگ نبود و روحم را چندان متأثر نمی کرد. دوباره راه زیاد روی پیش گرفتم و تمام خاطرات خود را از کردم در شراب غرق کردم. در این حال گربه به آهستگی بهبود می‌یافت. درست است که حدقه خالیش شکلی هولناک داشت، اما ظاهراً دیگر درد نمی‌کشید. مثل همیشه دور بر خانه می‌پلکید، اما همچنان که می‌توان انتظار داشت، هنگام نزدیک شدن من در نهایت ترس پا به فرار می‌گذاشت. هنوز آنقدر از روحیه پیشینم باقی مانده بود که در آغاز از کنار جویی آشکار حیوانی که زمانی دوستم می‌داشت اندوهگین می‌شدم و بعد انگار که اضمحلال پایانی و تردید ناپذیر من در هیئت گمراهی فرا رسید. فلسفه درباره این حالت توضیحی نمی‌دهد، اما من به همان اندازه که از زنده بودن خیش مطمئنم، اطمینان دارم که گرایش به گمراهی یکی از انگیزش‌های اولیه فرد بشری است، یکی از نیروها یا احساس‌های بنیادی و جدایی ناپذیری که به شخصیت انسان جهت می‌بخشد. چه کسی است که بارها و بارها خود را در حال ارتکاب عملی نکوهیده یا ابلهانه نیافته باشد؟ عملی که تنها به این دلیل انجام می‌شود که نباید بشود. مگر ما در بن بهترین داوری‌هایمان تمایلی همیشگی نداریم به زیر پا گذاشتن آنچه قانون است، تنها به این دلیل که می‌دانیم قانون است؟ گفتم که این روحیه گمراهی برای اضمحلال پایانیم فرا رسید. این اشتیاق سنجش ناپذیر روحی به خدازاری، به خشونت ورزی با طبیعت خیش، به بدکاری برای نفس بدکاری بود که مرا وامی داشت آسیبی را که به آن جانور بی‌آزار رسانده بودم ادامه دهم و کامل کنم. یک روز صبح با سنگدلی تنابی به گردنش انداختم و او را از شاخه درختی آویختم. در حالی که اشک از چشمانم جاری بود، با تلخترین پشیمانی در دلم او را آویختم چرا که می‌دانستم دوستم می‌دارد و برای آن که می‌دانستم هیچ کاری نکرده که دلیل آزردنش باشد، او را آویختم چرا که می‌دانستم با این کار مرتکب گناهی می‌شوم، مرتکب گناهی مرگبار که روح فناناپذیر مرا چنان تباه می‌کرد که آن را، اگر چون این چیزی ممکن باشد، حتی فراتر از دسترس بخشایش بخشاینده ترین و ترسناک ترین پروردگار جای میداد. شب آن روزی که این کار بیرحمانه انجام شد، به صدای فریاد آتش از خواب پریدم. پرده‌های بسترم شعله‌ور بودند. سر تا پای خانه میسوخت. با دشواری بسیار بود که همسرم، یک خدمتکار و خودم توانستیم از چنگ حریق بگریزیم. نابودی کامل بود. تمامی ثروت مادی من از میان رفت و از آن پس خود را به نومیدی وانهادم. من ضعیفتر از آنم که بخواهم پیوند علت و معلولی میان آن فاجعه و جنایت پیش از آن بجویم.
اما میکوشم زنجیری از رخدادها را شرح دهم و امیدوارم حتی یک حلقه را نیز جا نیندازم. روز پس از حریق به تماشای خرابه رفتم. دیوارها مگر یکی فرو ریخته بودند. این استثناء دیوار نچندان ستبر اتاقی در میانه خانه بود که بالای تخت من با آن تکیه داده شده بود. لایه سفید کاری این دیوار تا اندازه زیادی در برابر آتش ایستادگی کرده بود که به گمان من ناشی از تازه بودنش بود. جمعیت انبوهی گرداگرد این دیوار گرد آمده بودند و ظاهراً کسان زیادی با دقتی بسیار مشتاقانه و موشکافانه بخش ویژه‌ای از آن را وارسی می‌کردند. واژه‌های عجیب، باور نکردنی و مانند آنها کنجکاویم را برانگیخت. نزدیک شدم و بر روی سطح سفید دیوار انگار که در طرحی کم برجسته تصویر گربه‌ای غول پیکر را دیدم. دقتی که در ترسیمش به کار رفته بود به راستی شگفت‌آور بود. تنابی دور گردن جانور بود. هنگامی که نخست این خیال را دیدم، چرا که نمیتوانستم اون را چیزی دیگر در نظر آورم، شگفتی و دهشتم را نهایتی نبود. اما بعد تفکر به یاریم آمد. به یاد آوردم که گربه در باغچه مجاور خانه آویخته شده بود. با برخاستن فریادهای آتش این باغچه ناگهان از جمعیت پر شده بود. لابد یکی از میان جمع گربه را از درخت باز کرده بود و از میان پنجره‌ای به درون اتاق من افکنده بود. هدف از این کار احتمالاً بیدار کردن من از خواب بود. فرو ریختن دیوارهای دیگر باعث شده بود قربانی جنایت وحشیانه من در رویه تازه و نمناک دیوار فشرده شوم. بعد آهک روی دیوار به همراه شعله‌های آتش و آمونیاک لاشه حیوان تصویری را پدید آورده بود که می‌دیدم. هرچند بدین طریق خرد خود را توجیه می‌کردم، ولو اینکه وجدانم درباره آن واقعیت تکان دهنده توجیه نمی‌شد، اما خیالم همچنان زیر تأثیر ژرف آن بود. چندین ماه نمی‌توانستم خود را از خیال گربه رها کنم و در طول این مدت نیمه احساسی به روح من بازگشت که چون پشیمانی می‌نمود ولی چنین نبود. کار به آنجا کشید که از نبود آن جانور دلتنگ شدم و در میادگاه‌های مشعومی که در آنها حضور می‌یافتم جستجو به دنبال جانوری مشابه را آغاز کردم. جانوری که تا اندازه‌ای شبیه او باشد و بتواند جایش را پر کند. یک شب همچنان که نیمه مدهوش در یکی از بدنامترین دخمه‌ها نشسته بودم، توجهم ناگهان به جسمی سیاه رنگ جلب شد که روی یکی از بشکه‌های عظیم جین یا رام که عمده اساس میخانه را تشکیل می‌دادند آرمیده بود. دقایقی چند بود که نگاهم به بالای این بشکه دوخته شده بود. و آنچه اکنون مرا به شگفتی وامی داشت این بود که پیشتر به حضور آن جسم پی نبرده بودم. به سویش رفتم و با دست لمسش کردم. گربه‌ای سیاه و بسیار بزرگ بود، به بزرگی پلوتو و از هر نظر شبیه او، جز یک مورد. پلوتو هیچ جای بدنش موی سفیدی نداشت، حالانکه این گربه تکه‌ای بزرگ هرچند نامشخص از رنگ سفید داشت. تقریباً تمامی ناحیه سینه‌اش را می‌پوشاند. همین که به او دست زدم بلند شد، به صدای بلند خرخر کرد، خودش را به دستم مالید و چنان کرد که گویی از توجه من شادمان شده است. بنابراین درست همان جانوری بود که دنبالش می‌گشتم. بیدرنگ به مالک میخانه پیشنهاد خرید دادم، اما او گفت که صاحب گربه نیست، اصلا نمی‌شناسدش. پیشتر هرگز او را ندیده بوده است. نوازش‌هایم را ادامه دادم و هنگامی که برای رفتن به خانه آماده شدم، جانور حالتی به خود گرفت که یعنی می‌خواست همراهم بیاید. گذاشتم چنین کند و در حال پیاده روی گهگاه خم می‌شدم و دستی به سرش می‌کشیدم. هنگامی که به خانه رسید، بیدرنگ جای خودش را باز کرد و خیلی زود به مونس محبوب همسرم بدل شد. اما خود من خیلی زود حس کردم که در دلم تنفر از او پا می‌گیرد. این درست عکس چیزی بود که انتظارش را داشتم، اما نمی‌دانم چگونه و چرا چنین شد. علاقه آشکار او به من بیزارم می‌کرد و آزارم می‌داد.
به تدریج این احساسهای بیزاری و آزردگی به تلخی نفرت گرایید. از جانور دوری می کردم، چرا که احساس مشخصی از شرم و یادآوری کار وحشیانه پیشینم نمیگذاشت به او آزار جسمی برسانم. چند هفته او را نزدم و به او بد نکردم، اما به آهستگی بسیار کار به جایی رسید که با نفرتی بیان نشدنی به او مینگریستم و از حضور بویناک او میگریختم، انگار که از نفس طاعون. بی تردید آنچه بر نفرت من از جانور افزود کشف این نکته در روز پس از آوردنش به خانه بود که او نیز مانند پلوتو یکی از چشمانش را از دست داده است. این وضع اما سبب گرامی شدن بیشتر او در نزد همسرم شد. همچنان که گفتم همسرم میزان زیادی از آن احساس انسانی را در خود داشت که زمانی ویژگی متمایز من شناخته میشد و منبع بسیاری از ساده ترین و پاکترین لذات من بود. با این همه همگام با رویگردانی من از جانور ظاهراً دلبستگی او به من افزایش می‌یافت. گام‌های مرا با چنان سماجتی دنبال می‌کرد که تشریحش برای خواننده دشوار خواهد بود. هر جا که می‌نشستم یا زیر صندلی‌ام قوز می‌کرد یا روی زانویم می‌پرید و مرا در نوازش‌های چندشاور غرق می‌کرد. اگر برمی‌خواستم که راه بروم لای پایم می‌پیچید و نزدیک بود به زمین بیاندازدم. یا چنگال‌های دراز و تیزش را در لباسم میانداخت و به این شکل خود را تا سینه‌ام بالا میکشید. در چنین مواقعی هر چند دلم میخواست با یک ضربه او را بکشم، اما خود را از این کار باز میداشتم تا اندازه‌ای به سبب جنایت گذشته‌ام، اما بیشتر بگذارید همین حالا اعتراف کنم به دلیل ترس مطلق از جانور. این ترس دقیقاً ترسی از شر جسمانی نبود و با این همه ناتوانم از آن که به شکلی دیگر تعریفش کنم. تقریبا شرمنده ام از این که تصدیق کنم. آری، حتی در این سلول تبهکاران تقریبا شرمنده ام از این که تصدیق کنم که ترس و هولی که جانور در من برمیانگیخت را وهمی حقیرتر از آن که بتوان به تصور درآورد افزون می‌کرد. همسرم بیش از یک بار توجه مرا به تکه موی سفیدی که از آن گفتم جلب می‌کرد. نشانه‌ای که تنها تمایز دیدنی میان آن جانور عجیب با حیوانی بود که کشته بودمش. خواننده خوب به یاد می‌آورد که این نشانه هرچند بزرگ بود در آغاز بسیار نامشخص بود، اما به آهستگی تقریباً درک نشدنی که مدتی دراز خرد من می‌کوشید آن را خیالی قلمداد کند، سرانجام تمایزی مشخص یافت. این نشانه اکنون به شکل جسمی در آمده بود که از نام بردنش به خود می‌لرزم و به همین سبب بیش از هر چیز از آن هیولا چندشم می‌شد. می‌ترسیدم و اگر جرأت می‌داشتم خودم را از شرش رها می‌کردم. شکل چیزی هولناک بود. چوبه دار. سرچشمه غمبار و هولناک دهشت و جنایت، عذاب و مرگ، و بعد به راستی در فلاکتی فراگ سیه روزی صرفاً بشری غرق شدم و یک جانور وحشی بود. جانوری که همانندش را به تحقیر کشته بودم. جانوری وحشی بود که برای من یک انسان که تصویر خدای تعالی بر زمین بودم نفرینی چنان تأمل ناپذیر ترسیم کرده بود. افسوس، نعمت آسایش دیگر نه روز بر من ارزانی میشد نه شب. در طول روز جانور لحظه ای نیز تنهایم نمیگذاشت و شب هنگام هر ساعت از خوابهایی با وحشتی ناگفتنی میپریدم و نفس داغ آن چیز را بر چهره‌ام حس میکردم و سنگینی بسیارش را، بختکی مجسم که توان تکاندنش را نداشتم، فرو افتاده تا ابد بر قلبم.
زیر فشار چنین شکنجه‌هایی بقایای حقیر خوبی در وجود من از میان رفت. اندیشه‌های شریرانه تنها دوستانم شدند، سیاه‌ترین و مخوفترین اندیشه‌ها. بدخلقی معمولم به نفرت از همه چیزها و همه انسانها بدل شد و در این حال از جوشش ناگهانی مکرر و مهارناپذیر خشمی که اکنون تسلیمش شده بودم همسر شکیباگم افسوس بیش از هر کس آسیب دید. یک روز که برای کاری به سردابخانه قدیمی که بر اثر تهیدستی به ناچار در آن میزیستم میرفتم، همسرم همراهم. گربه مرا در پلکان پرشیب دنبال کرد و چیزی نمانده بود که مرا با سر به زمین بیاندازد. از خشم دیوانه شدم. در برافروختگی خشم ترس کودکانه ای را که تا آن هنگام مرا باز داشته بود از یاد بردم. تبری برداشتم و به سوی حیوان نشانه رفتم. اگر ضربه تبر همچنان که میخواستم فرود میآمد حتما جانور را میکشت. اما دست همسرم جلوی کارم را گرفت. از دخالت او دچار جنونی شیطانی شدم. بازویم را از دستش رها کردم و با تبر توی مغزش کوبیدم. بیان که ناله‌ای برآورد در دم افتاد و جان سپرد. پس از انجام این جنایت هولناک بیدرنگ در اندیشه پنهان کردن جسد شدم. میدانستم که نه در شب و نه در روز نمیتوانم بیان که همسایه ها ببینند از خانه بیرونش ببرم. طرحهای گوناگونی به فکرم رسید. زمانی به این فکر افتادم که جسد را تکه تکه کنم و بسوزانم و بعد بران شدم تا در کف سرداب دفنش کنم. بار دیگر به افکندن آن در چاه حیات یا بسته بندی کردنش در یک جعبه مانند کالای تجاری و بعد فراخواندن یک باربر برای بردنش اندیشیدم. سرانجام به نتیجه رسیدم که به نظرم مناسبتر از بقیه می رسید. تصمیم گرفتم که آن را در سرداب لاگ جرز بگذارم، همچنان که کشیشان قرون وسطا قربانیانشان را لاگ جرز می گذاشتند. سرداب برای چنین منظوری کاملا مناسب بود. دیوارهایش سست بود و به تازگی اندود شده بود. روکش دیوارها به دلیل نمناکی محل سفت نشده بودند. افزون بر اینها یکی از دیوارها برآمدگی داشت که در پشتش یک دودکش یا بخاری کاذب بود و جلوی آن چنان دیوار کشیده شده بود که شبیه بقیه دیوارها به نظر می آمد. تردیدی نداشتم که به آسانی می توانم آجرهای این قسمت را درآورم، جنازه را توی آن بگذارم و دیوار را دوباره مانند پیشین بسازم، چنان که چشم هیچ کس نتواند چیز مشکوکی ببیند. و در این محاسبات به بیراهه نرفته بودم. آجرها را به آسانی با دیلم از جا درآوردم و پس از آن که جسد را به دقت به دیوار درونی تکیه دادم همانجا نگهش داشتم و بی هیچ زحمتی دوباره کل دیوار را سر جای نخستش بنا کردم. در نهایت احتیاطکاری ممکن ساروج و ماسه و کاه خریدم و با اینها به دقت روکشی فراهم کردم و روی دیوار مالیدم که از روکش اولیه قابل تشخیص نبود. وقتی کار به پایان رسید خوشنود بودم که همه چیز رو به راه است. دیوار کوچکترین نشانی از دست خوردگی نداشت. با ریزکارانه ترین دقت نخاله روی زمین را جمع کردم، پیروزمندانه به پیرامون نگریستم و به خویشتن گفتم پس سرانجام تلاش‌هایم بیهوده نبود. گام بعدیم جستجو در پی جانوری بود که مسبب همه سیاه روزی‌هایم بود، چرا که سرانجام عزم کرده بودم جانش را بگیرم. اگر در آن لحظه می توانستم ببینمش تردیدی در سرنوشتش نمی بود. اما انگار که جانور نیرنگ باز از خشونت خشم پیشین من گوش به زنگ شده بود و در آن حالی که داشتم نزدیک نمی شد. توصیف یا تصور آسودگی ژرف و خجسته‌ای که غیبت آن جانور منفور در دلم پدید آورد ناممکن است. سراسر شب پیدایش نشد و بدین ترتیب سرانجام دست کم یک شب از هنگام آمدن او به خانه‌ام به آرامی و آسودگی خوابیدم. آری، با یوغ جنایت بر روحم خوابیدم. دومین و سومین روز گذشت و باز شکنجهگر من پیدایش نشد. بار دیگر چون انسانی آزاد نفس کشیدم. هیولا با ترس و وحشت خانه را ترک گفته بود. دیگر او را نمی دیدم. شادمانی هم بی اندازه بود. گناه کرده که سیاه هم هیچ مرا نمی آشفت. پرسجوهایی چند انجام شده بود که همگی را با حضور ذهن پاسخ گفته بودم. حتی جستجویی نیز آغاز شده بود اما مسلم است که چیزی پیدا نشده بود.
خوشبختی آینده‌ام را تضمین شده می‌دانستم. 4مین روز پس از جنایت گروهی از افراد پلیس بسیار سرزده به خانه آمد و دوباره سرگرم جستجوی دقیق شد. اما من مطمئن از نیافتنی بودن پنهانگاهم کوچکترین شرمساری حس نکردم. افسران پلیس از من خواستند آنها را در جستجویشان همراهی کنم. هیچ گوشه و کناری را نجسته باقی نگذاشتند. سرانجام برای 3مین یا 4مین بار به درون سرداب رفتم. قلبم چنان به آهستگی میزد که انگار کودکی معصوم در خواب. کوچکترین لرزشی نداشتم. از سر تا ته سرداب قدم زدم. دستهایم را روی سینه‌ام چلیپا کردم و به آسانی در اطراف گشتم. پلیس کاملا خوشنود شده بود و آماده رفتن بود. شادمانی درونیم نیرومندتر از آن بود که مهار شد. در آتش گفتن واژه‌ای از سر پیروزی می‌سوختم. دلم می‌خواست چیزی بگویم که آنها را 2 برابر از بیگناهی خیش مطمئن سازم. سرانجام هنگامی که گروه از پله‌ها بالا می‌رفت گفتم: آقایان، خوشوقتم که زن شما را فرو نشاندم. برایتان آرزوی تندرستی و اندکی آدابدانی بیشتر دارم. می‌بینید که این خانه چقدر قرص و محکم است. در اشتیاق هارگونه‌ام به گفتن چیزی هیچ نمی‌فهمیدم چه دارم می‌گویم. می‌توانم بگویم ساختمانی عالی دارد. عالی. این دیوارها، دارید می‌روید آقایان؟ این دیوارها خیلی محکم به هم چسبیدند و در اینجا از سر جنون ناب پیروزیم با چوب دستی که در دست داشتم محکم بر همان قسمت دیوار کوبیدم که در پشتش جنازه همسرم. اما خداوند مرا از آرواره‌های شیطان اعظم در پناه دارد و برهاند. هنوز تنین ضربه چوب دستم در سکوت محو نشده بود که صدایی از درون مقبره پاسخ گفت. فریادی که در آغاز خفه و بریده بود، چون حق کودکی، و بعد به تندی بدل به جیغی بلند کشیده و پیوسته شد. جیغی کاملا بیگانه و ناانسانی با زوزه‌ای غرشی زجرآمیز، نیمی از وحشت و نیمی از پیروزی، چون صدایی که تنها از دوزخ بتواند برخیزد. صدای به هم پیوسته فریاد عذاب گناهکاران و قهقهه هیولاهایی که از شکنجه کردن ایشان لذت می بردن. احمقانه است اگر بخواهم از اندیشه های خیشتن بگویم. چشمانم سیاهی رفت و به سوی دیوار روبرو سکندری خوردم. برای یک لحظه گروه افراد روی پلکان از سر نهایت دهشت و هول بی جنبش ماند. لحظه بعد یک دوجین دست نیرومند بر دیوار فشار آورد. دیوار سراپا فرو ریخت. جسد که همان هنگام نیز تا اندازه زیادی تجزیه شده بود و پوشیده از زلمه‌های خون بود، راست پیش چشمان تماشاگران ایستاده بود. بر روی سرش با دهانی سرخ و گشوده و تک چشمی آتشین هیولای چندشاوری نشسته بود که نیرنگش مرا به جنایت فریفته بود و صدای آگاهاننده‌اش مرا به جلاد سپرده بود. هیولا را هم لای جرز گذاشته بودم.